به نام حضرت دوست که هر چه داریم از اوست. خداوند رو شکر گذاریم به خاطر نفسی که میکشیم و نعمتهایی که به ما ارزانی داشته. آموزش یک کوکو سبزی فوق‌العاده خوشمزه و مجلسی همراه با آموزش سبزی کوکو رو با همدیگه در این ویدیو تماشا میکنیم. نکات اساسی و مهم این آموزش رو حتما تماشا کنید و با استفاده از این آموزش یک کوکو سبزی خیلی خوشمزه برای خانواده‌تون تهیه کنید. خیلی خوشحال میشم در کانال آشپزی من مشترک بشید. ویدیو رو حتما تا پایان تماشا کنید تا به نکات اصلی و مهمی در مورد آموزش سبزی کوکو و آموزش پخت کوکو آشنا بشید. شما میتونید از این کوکوی خوشمزه برای میان وعده بچه‌هایی که میرن مدرسه هم استفاده کنید. فقط سیرش رو کمتر کنید. من این غذا رو برای 4 نفر میخوام تهیه کنم. سبزی اون رو آماده کردم که در پایان ویدیو با همدیگه تماشا میکنیم و در اینجا از 6 عدد تخم مرغ هم استفاده میکنم. اما چون اختلاف وزن در تخم مرغ ها وجود داره من فعلا 5 عدد تخم مرغ رو استفاده میکنم. تخم مرغ ها رو دونه دونه میشکنم تا مطمئن بشم که تخم مرغ های من سالم هستن. حالا اونا رو داخل یک کاسه بزرگ میریزم و به مدت 10 دقیقه مخلوطشون میکنم. این کار باعث میشه تا کوکو سبزی ما لطیفتر و خوشمزه تر بشه و هم این که دیگه اصلا نیاز نیست از بیکینگ پودر و یا جوش شیرین در این غذا استفاده کنید. من به هیچ عنوان در غذاهام از مواد شیمیایی استفاده نمی کنم. شما هم استفاده نکنید خیلی بهتره. این مقدار کوکو اگه بخواین همراه با پلو یا ماهی سروش کنید برای 4 نفر کافیه. امیدوارم که لذت ببرید و تهیه‌اش کنید. خیلی خوشمزه است و خیلی هم سالم و مقوی. اگه سبزیشو آماده داشته باشید سریع هم آماده میشه. به نظر میرسه که تخم مرغ شیشم رو من احتیاج دارم چون اندازه غذا برای 4 نفر کم هستش. خب حالا تخم مرغ شیشم رو هم اضافه میکنم و حدوداً 12 تا 13 قاشق غذاخوری سرپر سبزی مخصوص رو هم اضافه کردم. الان دیگه باید این مقدار برای 4 نفر کافی باشه. در این مرحله من از 2 حب سیر استفاده می کنم و با رنده ریز اونو رندش می کنم. خب حالا این غذای خوشمزه‌مون رو بهش نمک اضافه میکنیم. من حدود 1 قاشق متوسط نمک بهش اضافه میکنم. حدود 1 قاشق سیر رنده شده هم به مایه اضافه میکنم. شما میتونید تا 6 عدد سیر رو در این مایه استفاده کنید. باز هم به ازای 1 عدد تخم مرغ 1 عدد سیر مجاز هستید استفاده کنید. حالا مقداری زردچوبه و مقداری فلفل سیاه هم اضافه می کنم. مایه‌مون رو مخلوط می کنیم. این کوکو مقداری پف هم داره. من در اینجا از 2 قاشق غذاخوری پودر نان خشک استفاده کردم. در این کوکو از آرد گندم استفاده نمی کنم. پودر نان خشک کوکو رو تردتر و خوشمزه تر میکنه. حالا بهتره که ویدیو رو لایک کنید و در کانال آشپزی من مشترک بشید و بعد با هم دیگه ادامه آموزش رو تماشا کنید. خب غلظت رو ببینید الان دیگه آماده است.
در این کوکوی خوشمزه و مجلسی از حدود 7 تا 8 عدد گردو هم استفاده می کنم. گردوها رو ریز خرد می کنم و حدود 2 تا 3 قاشق هم زرشک شسته شده دارم. یک ماهیتابه رو روی حرارت قرار میدم و 3-4 قاشق روغن سرخ کردنی بهش اضافه میکنم. حالا چون من از چسبودن ماهیتابه اطمینان ندارم، مقداری پودر سکری کف ماهیتابه میریزم و نصف مواد کوکو رو هم در ماهیتابه قرار میدم. حالا زرشک ها و گردوها رو روی مایع کوکو میریزم و سپس روی گردوها و زرشک‌ها رو بقیه مایع کوکو اضافه می کنم. اگه شما از نچسب بودن ماهیتابه‌تون اطمینان دارید، احتیاجی نیست کف ماهیتابه رو شما از پودر سوخاری استفاده کنید و کوکو رو روی حرارت کم به مدت 30 دقیقه اجازه میدیم سرخ بشه. در اینجا آموزش کامل سبزی کوکو رو با همدیگه تماشا میکنیم. حدود 200 گرم شوید تازه دارم. من شویدها رو، ساقه ها رو از خود شوید جدا میکنم. حتما باید قسمت ساقه هایی که میمونه ترد باشه. به این شکل برای 1 کیلو سبزی کوکو از 200 گرم شوید تازه استفاده کنید. بعد از این که تمیز کردید ضد عفونی کنید و خردشون کنید. مقدار 200 گرم هم تره احتیاج دارم. اگر تره آسیایی نداشتید شما میتونید از تره فرنگی استفاده کنید که خیلی هم خوشمزه تره. قسمت‌های پایینی تره رو حتما جدا کنید چون اونجا معدن گل و میکروبه. خب وقتی که اینا رو جدا کردیم حالا نوبت به سبزی جعفری میرسه. جعفری ها من از ساقه ها جدا میکنم و به بقیه سبزی ها اضافه میکنم. مقدار جعفری هم باید 200 گرم باشه. من در اینجا از ریحون تازه استفاده کردم که معطر و خوشمزه تر میکنه این کوکو رو. اگه شما دوست داشتید میتونید شنبلیله رو جایگزین ریحون کنید. نکته مهمش اینجاست که شنبلیله حدود 50 یا 70 گرم باشه. بیشتر از این کوکو رو تلخش میکنه و در عوض جایگزینش میتونید از تره بیشتری استفاده کنید. اما ریحون وقتی که فصلش هست خیلی خوشمزه تر و بهتره. خب حالا نوبت به سبزی گیشنیز میرسه. گیشنیزها از ساقه ها جدا میکنم. اگه ساقه ها ترد و جوان بودن اشکالی نداره. حالا سبزی ها رو کاملا خردشون میکنم. سبزی های خرد شده رو کنار میذارم و 2 قاشق روغن داخل ماهیتابه اضافه میکنم. حالا سبزی های خرد شده‌ام به ماهیتابه اضافه میکنم و با حرارت متوسط مقداری تفتشون میدم تا آب سبزی ها کاملا بخار بشن. در این حد وقتی آماده شد سبزی ها رو کنار میذارم. نگاه کنید سبزی ها سبک شدن. سبزی کوکو باید از سبزی قرمه سبزی مقداری درشت‌تر باشه و از سبزی آش مقداری ریزتر. این صحیح ترین اصل سبزی کلاسیک کوکو هستش. کوکو سبزی یک غذای سریع و بسیار خوشمزه و مقوی برای همه فصل هاست. حتما این آموزش رو تا پایان تماشا کنید تا به نکات اصلی و مهم آموزش کوکو سبزی پی ببرید. خب حالا 30 دقیقه از سرخ شدن کوکو گذشت. کوکو رو برمیگردونم تا طرف دیگه‌شم سرخ بشه. تفاوتش در اینجاست که این بار درب ماهیتابه رو نمیبندم.
چون دیگه کامل پخته شده و فقط احتیاج داره اون طرفش هم سرخ بشه. ببینید چقدر خوشگله. طعم این کوکو واقعا لذیذ و خوشمزه است. حتما عاشقش میشید. درستش کنید و لذت ببرید. خب دوباره برمیگردونم و دیگه غذای ما آماده سرو هستش. کوکوی بی‌نظیر و خوشمزه و سنتی ایرانی رو حتما درست کنید. نظر شما در مورد این ویدیو چیه؟ امیدوارم که خیلی دوست داشته باشین. حتما نظراتتون رو برای من بنویسید. خیلی خوشحال میشم. دکمه قرمز رنگ مشترک شدن رو کلیک کنید تا خاکستری رنگ بشه و عضو کانال آشپزی من بشید. لطفاً به پلیلیست کانال هم مراجعه کنید. حتما غذاهای مورد علاقتون رو اونجا پیدا میکنید. تماشا کنید و لایکشون کنید.